سلام، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو فوتبالی دیگه. به کانال دوستان فوتبالی خیلی خوش اومدید. توی این ویدیو ما در واقع میشه قسمت دوم از در واقع مجموعه ویدیوهای چالش پیشبینی فوتبال و توی در واقع ویدیو قسمت اولی که ما ساختیم در واقع پریروز بود ساختیم اولین قسمت رو و توی اون ویدیو ما با یه سری بازی‌های اروپایی که مربوط به لالیگا میشد رو پیش بینی کردیم و فقط دو تا بازی اشتباه در اومد، بقیه بازی‌ها همه درست در اومد. دو تا بازی هم که اشتباه در اومد یکیش فینال جام حذفی بود بین میلان و بولونیا که خب خیلی سخته اینجوری بازی رو پیش بینی کردن و حالا من حدسم این بود که میلان بتونه بازی رو ببره، ولی خب بولونیا با گلی که زد دیگه رفت تو دفاع و برای همین دیگه میلان نتونست بازی برگرده. یه بازی هم که من پیش بینیم اشتباه در اومد بازی رئال و با مایورکا بود. گفتم شاید رئال دیگه به خاطر اینکه بارسا دیگه شانس زیادی برای قهرمانی داره اون انگیزه لازم برای بردن رو نداشته باشه، ولی خب اون لحظه آخر رئال کامبک زد، برعکس همیشه که از بارسا کامبک می‌خورد این چند بازی که همش از بارسا کامبک خورده. این بار تونست مایورکا رو در واقع ببره و کامبکی که زد دقیقه آخر تونستن بازی رو ببرن. و حالا من در واقع بازی‌های بارسا رو که نگاه می‌کنم، بازی‌هایی که البته ما پیش بینی کرده بودیم در واقع 23 در واقع 22 اردیبهشت ماه ما بازی‌ها رو پیش بینی کردیم. نه، 23 اردیبهشت ماه، روز 23 اردیبهشت ماه ما بازی‌ها رو پیش بینی کرده بودیم که توی اون ویدیویی که من ساختم قسمت اولش اگه شما برید نگاه کنین بازیایی شما میتونید راحت پیش بینی کنین که توش در واقع انگیزه و در واقع دلیل و منطق داشته باشین برای پیش بینی اون بازی، یعنی رو شانس خیلی کم در واقع درصدش خیلی کم باشه. در واقع توی پیش بینی هر چقدر شانس درصدش خیلی زیاد باشه احتمالی که پیش بینی شما اشتباه در بیاد خیلی زیاده. و توی بازی مثلا رئال و با مایورکا خب چون رئال هنوز انگیزه داره، یعنی هنوز یه مقدار اون امیده هست تو وجودشون، برای همین تونستن اون بازی رو ببرن. ولی یعنی اگه قهرمانی بارسا مسجل میشد مسلما رئال به مایورکا تهش میشد مساوی، یعنی فکر نکنم میتونست ببره، شاید مثلا میباخت. ولی چون اون انگیزه و امید هنوز توی بارسا زنده، توی رئال زنده است، برای همین رئالیا تونستن کامبک بزنن و مایورکا رو ببرن. و توی بازی میلان و بولونیا هم که چون فینال جام حذفی اینجور بازی‌ها شما نمیتونی دقیق مشخص کنین که آقا مثلا کدوم تیم قراره برنده باشه توی این بازی، ولی تمام بازی‌ها بجز این دوتا بازی تمام بازی‌هایی که من پیش بینی کرده بودم همشون درست در اومدن. چرا؟ چون شما زمانی میتونی یک بازی رو خوب بتونی پیش بینی کنی که بتونی در واقع برای اون بازی دلیل و منطق داشته باشی و شانس توی پیش بینی در درصد پایینتری داشته باشه و در واقع تیمی که انگیزه زیادی برای بردن داشته باشه و مسلما شانس بیشتری هم برای بردن داره و پیش بینی شما هم درست در میاد. ما 23 اردیبهشت اومدیم بازی‌ها رو پیش بینی کردیم و بازی‌ها همشون درست در اومدن و بازی‌های در واقع دیروز که میشد 24 اردیبهشت هم همشون درست در اومدن بجز بازی حالا رئال مادرید و بازی میلان و بولونیا. اما بازی‌هایی که امروز داریم بازی لیگ ایران هستن که بازی هفته آخر در واقع لیگ خودمون رو داریم که ما گفتیم بازی داخلی رو ما پیش بینی نمی‌کنیم، ولی خب با توجه به کورخونیایی که اینجا وجود داره بین پرسپولیس و استقلال، من خودم پرسپولیسی ام، خیلی از هوادارهای استقلال میگن که آقا پرسپولیسیا افتادن به پای ما که آقا ما حتما تو رو خدا سپاهان رو ببرین یا حداقل مساوی بگیرین که پرسپولیس سهمیه لیگ نخبگان رو بگیره. ولی به نظر من اصلا خیلی از اون هوادارهای عاقل پرسپولیس اصلا همچین عقیده‌ای ندارن و ما پرسپولیسیا اصلا نیازی نداریم که شما استقلالیا بازی رو ببرین یا مساوی، مثلا برای ما اهمیتی نداره این بازی. تیم پرسپولیس امسال واقعا لیاقت و شایستگی حضور توی لیگ نخبگان رو نداشت و نداره و ما نیازی نداریم که شما بازی رو حتما ببرین یا مساوی کنین، یعنی این بازی سپاهان پرسپولیس اصلا برای ما اهمیتی نداره. و میگم پرسپولیس دقیقا مثل رئال به همیشه که به بارسا میباخت تو این چند بازی که همش با بارسا بازی کرده باخته، پرسپولیس هم همش با سپاهان هر موقع بازی کرده باخته. تیمی که بخواد بره لیگ نخبگان باید خودش در واقع لیاقت و شایستگی داشته باشه که بخواد بره لیگ نخبگان و پرسپولیس اگه میخواست بره لیگ نخبگان باید حداقل بازیایی که جلوی سپاهان بود حداقل یکی یا دو تاشو باید میبرد، نه اینکه همه رو ببازه. و پرسپولیس در واقع خودش شایستگی و لیاقت حضور توی لیگ نخبگان نداره. ما نیازی به التماس و نیازی به افتادن به پای بازیکنان استقلال نداریم که برین تو خدا بازی رو ببرین که ما سهمیه بگیریم.
ما اینجور سهمیه‌ها رو نمیخوایم. تیمی که در واقع شایستگی داشته باشه باید خودش بتونه بازیاشو ببره. میگم بازی‌های هفته آخر در واقع لیگ ایران رو ما داریم که دیگه تمام میشه و قهرمانی تراکتور تمام میشه این بازی‌ها. و امروز بازی لالیگا هم داریم ما که بازی لالیگا مهمترین بازی بارسلونا اسپانیوله که اگه بارسلونا بتونه اسپانیول رو ببره دیگه کار تمومه. ولی من یه در واقع مصاحبه دیدم از در واقع کارلو آنجلوتی، گفته بود که من هنوز امید دارم به قهرمانی رئال و خیلی از هواداری بارسا اومده بودن مسخره کرده بودن که آقا داره مثلا توهم زد و اینا و بارسا راحت بازی رو میبره و قهرمان میشه. ولی یه نکته هست این که درسته بارسا فیلیک در واقع تیم وحشتناک آماده‌ایه و واقعا امسال فوق‌العاده ظاهر شده، ولی فوتبال ما چیزای عجیب غریب تو فوتبال کم ندیدیم و بارسلونا اگه جلوی اسپانیول تو زمین در واقع اسپانیول داره بازی میکنه و اگه جلوی اسپانیول بازی رو در واقع ببازه و الان هواداری بارسا میگن آقا ما امکان نداره بارسا به اسپانیول ببازیم، فوتبال هر چیزی ممکن پیش بیاد. اگه به اسپانیول ببازه با توجه به اینکه دو تا بازی خیلی سخت داره، یکی توی زمین خودش با ویارال آماده که این روزا همه بازیاشو داره میبره و برای اینکه سهمیه بگیره ویارال داره همه بازیاشو میبره و امکان داره توی نیوکمپ یقه بارسلونا رو بگیره. و بازی آخرش هم که با اتلتیک بیلبائو هست که تو زمین اتلتیک بیلبائو و اگه اتلتیک بیلبائو هم بتونه بارسلونا رو ببره، چون اتلتیک بیلبائو هم دنبال سهمیه است. این حرفی که کارلو آنجلوتی زده که هنوز ما امید داریم به قهرمانی بیرو هم نبوده، چون بارسلونا اگه به اسپانیول ببازه، یعنی ما همش میگیم که اگه به اسپانیول ببازه اون موقع کار خیلی جالب میشه و دو بازی خیلی سختی که بارسلونا داره میتونه در واقع امیدها رو برای رئال زنده نگه داره. و این بازی بارسلونا اسپانیول میگم پیش بینیش خیلی سخته و ممکنه فوتباله، ممکنه هر اتفاقی بیفته. روی کاغذ که بارسلونا شانسش زیاده و احتمال بردش خیلی زیاده، برای اینکه اگه این بازی رو ببره یه جشن قهرمانیش در واقع میتونه برگزار کنه و قهرمانیش مسجل میشه. بازی‌های بعدی که ما داریم بیلبائو با خطافه است که بیلبائو مسلما میبره چون دنبال این که سهمیه بگیره و بتیس هم حتما میبره چون اینا همشون دنبال سهمیه گرفتن، انگیزه زیادی برای بردن دارن. بازی بعدی که اتلتیکو مادرید هست با اوساسونا که این بازی هم با توجه به اینکه در واقع این دو تیم زیاد انگیزی برای یعنی 50-50، یعنی نمیشه گفت که کدوم تیم قرار ببره چون ابزار و قدرت اتلتیک مادرید بیشتره و احتمال شانس اتلتیک مادرید بیشتره برای بردن توی مسابقه. این بازی امروز، بازی فردا در واقع دو تا بازی از لیگ انگلیس که بین استون ویلا و تاتنهام هست و چلسی و منچستر که هم استون ویلا و هم چلسی دنبال گرفتن سهمیه‌اند و از اون ور هم تاتنهام و منچستر که فینالیستای در واقع لیگ اروپا زیاد انگیزه‌ای برای در واقع بازی توی زیاد انگیزه برای بردن ندارن و در واقع بازی‌های لیگ براشون یه حکم بازی دوستانه داره و هر دو تیم استون ویلا و چلسی به نظر من هر دو تیم هم برنده خواهم بود فردا، یعنی هم استون ویلا تاتنهام میبره هم چلسی منچستر رو. من خودم طرفدار منچستر یونایتدم ولی فردا چلسی 100% منچستر رو میزنه و استون ویلا هم 100% تاتنهام میزنه چون این دوتا هر دو برای سهمیه میجنگن و تاتنهام و منچستر هم که خودشون میگن این بازی حکم یه بازی دوستانه براشون داره و باید ببینیم که 31 اردیبهشت که فینال لیگ اروپاست چه اتفاقی قرار بیفته. من امیدوارم که منچستر بتونه تاتنهام ببره و ما هم بتونیم یه در واقع جام اروپایی هم بگیریم. بس این بازی‌های در واقع فرداست، بازی امروز هم که گفتیم و در مورد لیگ داخلی خودمون هم یه گپی زدیم و میگم امیدوارم کارتال بتونه پرسپولیس رو درست کنه برای در واقع سال بعد و با خریدایی که انجام میده. حالا شنیدم که پیام نیازمند هم قراره بیاد پرسپولیس و احتمالاً گندوز رو بخوام بفروشن و میگم هواداری عاقل پرسپولیس هیچ وقت دنبال این نیستن که هواداری به اساس بازیکن استقلال بخوان که بازی رو در واقع سپاهان رو ببرن یا ازشون امتیاز بگیرن که ما بخوایم بریم لیگ نخبگان. ما واقعا نیازی نداریم و اگه تیممون پرسپولیس نره لیگ نخبگان یعنی ما شایستگیشو نداشتیم، یعنی از اولم نداشتیم چون بازیایی که جلوی سپاهان باختیم یعنی ما شایستگی حضور توی لیگ نخبگان نداریم، نیازی هم نداریم که استقلال بازی کار رو برای ما در بیاره. در واقع امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین، منتظر در واقع ویدیوی بعدی ما باشین تا یه ویدیو فوتبالی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم.